دوستان عزیز، میخوام راجع به 3 اشتباه رایج در مطالعه کردن صحبت کنیم. خیلی از دانش آموزان ما پرسان میکنه که استاد ما درس زیاد میخوانیم، مطالعه زیاد میکنیم، اما مطالب خیلی زود فراموش میکنیم، خیلی زود یاد ما میره. چیکار کنیم تا مطالب ماندگار باشد در ذهن ما؟ به نظر من خیلی از دانش آموزان مرتکب یک از این 3 اشتباه رایج در مطالعه میشویم. اشتباه اول، مطالعه به خاطر تمام کردن، نه به خاطر فهم مطلب. بعضی هستن که میخواه فصل تمام شوه، موضوع زودتر تمام شوه، در پی فهم مطلب نیست. بنابراین راه حل چیه؟ راه حلیه که اگر ما میخوایم مطالب همیشه ماندگار باشه در ذهن ما، قبل از اینکه موضوع را آغاز کنیم، قبل از اینکه مطلب را شروع به مطالعه کردن کنیم یا کتاب را شروع به مطالعه کردنش کنیم، باید یک سری سوال ها را مطابق به عنوان کتاب، مطابق موضوع کتاب طرح کنیم، برای خود نوشته کنیم. زمانی که ما به مطالعه کردن آغاز میکنیم، ذهن ما درگیر سوالات هست و تمرکز ما بیشتر است. هر قدر میزان تمرکز ما بالا باشه، به اون میزان یادگیری ما بیشتر هست، مطالب به یاد ما بیشتر میمانه. و از طرف دیگه زمانی که موضوع رو تمام کردیم، مطالعه کردیم، حتما باید یک بار به زبان خود ما او دوباره بازگو کنیم. اینجاست که مطالب بسیار خوب به ذهن ما انتقال پیدا میکنه. اشتباه دوم و رایج در مطالعه کردن، مطالعه بدون هدف و بدون برنامه. هرگاه کسی بدون کدام هدف مشخصی و بدون کدام برنامه مشخصی بخواد مطالعه کنه، مانند کسی است که بدون کدام نقشه بخواد که به سفر بروه. خب ما قبل از اینکه مطالعه را آغاز کنیم باید هدف مشخص داشته باشیم. حتی اگر یک صفحه میخوایم مطالعه کنیم، باید هدف ما مشخص باشد که از این یک صفحه ما چی میخوایم برداشت کنیم، چی باید یاد بگیریم و در زندگی خود چگونه استفاده و تطبیق کنیم. اشتباه سوم در مطالعه کردن بدون مرور و بدون استراحت. کسی که مطالعه میکنه، موضوع رو تمام میکنه، هرگاه مرور نکنه، تکرار نکنه، مطالب یادش نمیمانه. پس راه حل اینه که ما از مرورهای دوره‌ای باید استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی که ما زمان که موضوع رو تمام کردیم یا مطلب فصل را یا کتاب را تمام کردیم، بعد از 24 ساعت یک بار مرور کنیم، بعد از یک هفته دوباره مرور کنیم، بعد از یک ماه مرور کنیم و بالاخره بعد از 4 ماه مرور کنیم. هرگاه ما مطلب را به این انتروال زمانی مرور کنیم، دیگر مطلب هرگز یاد ما نمیره. کسی که مرور را نادیده میگیره، تکرار مطلب را نادیده میگیره، در واقع حافظه طولانی مدت خود را نادیده گرفته. ما یک بار زمانی که مطالعه میکنیم، مطلب به حافظه کوتاه مدت ما انتقال پیدا میکنه. با مرور و تکرار هست که مطلب به حافظه طولانی مدت ما انتقال پیدا میکنه و برای همیشه حفظ خواهد شد. پس دوستان عزیز، در مطالعه کردن تمام کردن مهم نیست، بلکه فهم مطلب مهم است. و نکته که باید به یاد داشته باشیم، برنامه ریزی، هدف گذاری، مرور اصل مهم یادگیری است. باید برنامه مشخص داشته باشیم، هدف مشخص داشته باشیم و مطالب را باید به شکل دوره‌ای مرور کنیم. آنگاه برای همیشه به یاد ما باقی خواهد. امیدوارم که این ویدیو مفید تمام شده باشد و بتوانید از آن استفاده کنید. اگر ویدیو خوشتان آمد، حتما لایک کنید و به دوستان خود هم معرفی کنید. ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه